پدری دخترشو تو قمار میبازه. دختر وقتی میفهمه پدر تو قمار باختتش میذاره و شبانه از خونه فرار میکنه، میره پناه میبره به خونه عابد شهر. ولی خب عابد شهرم نیمه های شب که میشه موقع خواب روش نظر پیدا میکنه و میخواسته بهش تعرض کنه. خلاصه که دختر از خونه عابدم قصر در میره و فرار میکنه، میرسه به یه جنگل. تو جنگل میرسه به یه کلبه. وقتی وارد کلبه میشه میبینه 3 تا پسر مست و پاتیر افتادن اونجا. دخترم اونجا از ترس و خستگی زیاد از حال میره. صبح که به هوش میاد میبینه هیچ کی تو کلبه نیست و هرچی هم پتو تو کلبه بوده رو خودشه. از کلبه که میره بیرون میبینه یه برف خیلی سنگینی زده و 3 تا پسر مست یخ زدن و از سرما مردن. بعد از این قضیه دختر میاد وسط میدون شهر و این شعر رو میخونه: از غذا روزی اگر حاکم این شهر شوم، وسط شهر 2 میخانه بنا خواهم کرد. جان 100 شیخ به یک مست فدا خواهم کرد، تا نگویند که مستان ز خدا بی خبر.